برای چی کسی آرایش میکنی خواهرم؟ اگر از زنانی که چنین لباس های کوتاه، تنوک، عریان لباس های را میپوشند بپرسی چرا چنین چیز را میپوشی، خواهد گفت چون زیباتر است. اگر چنین گفت با او بگو برای چی کسی خود را زیبا کرده ای؟ برای چی؟ برای چی کسی؟ برای یک خواستگار محترم، همسر پاکدامن؟ هرگز. خود را برای پسترین مردان زیبا میکنند، کسانی که توجه و مراقبت الله ندارند. برای مردانی که شرف و عفت و کرامت زنان برایشان هیچ اهمیت ندارد، مردانی که تنها در پی شهوت خود و لذت نگاه به زنان هستند و هرگاه زنی را به دست آورند و او را مصرف کردند دور می اندازند و در پی شکار دیگر می افتند. ای خواهرم، به الله قسم این زیبایی نیست که با آن خود را در معرض و خشم الله قرار دهی. زیبایی حقیقی آن است که با طاعت الله به دست آید. السلام علیکم و رحمت الله.